سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این دامن چیندار رو که برای سایز 9 ماه تا 1 سال هست رو آماده کردم که البته در ویدیو براتون توضیح دادم که چطور میتونید برای هر سایزی ببافید، که البته این رو که من بافتم شما بازم میتونید این رو بلندتر هم ببافید. این بستگی به سلیقه خودتون داره که دامن میخوای کوتاه باشه یا بلند باشه. بافتمون بافت ساده هستش و این قسمت کمر بافتش دولایه هستش که همه رو در ویدیو براتون توضیح دادم. نحوه کور کردن بافت ساده رو براتون توضیح دادم که این حاشیه براش میفته و اینکه این دامن درزدار هستش دوستان، این سمت و این سمتش دوخته میشه. از کلاف آلیز بیبی بست استفاده کردم، کلاف زردم هستش و این کلاف سبز هم آلیز کتون گلد هستش. ببینید دوستان، آلیز کتون گلد ها رو میتونید اتو بکنید. من این چین ها رو در پایان کار اتو زدم ولی نخ زرد رو اتو نکردم چون که این نخ ها رو اگه اتو بکنیم خراب میشه. ولی خب شما میتونید برای زمینه هم از همین آلیز کتون گلد استفاده بکنید یا حتی همرنگ خود این چین ها هم میتونید استفاده بکنید. اون دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره. من از 2 تا کلاف استفاده کردم ولی خب چون این دامن کوچیک هستش 2 تا کلاف کامل استفاده نشد، هم از زرد کلافم باقی مونده هم از این رنگ و اینکه دیگه از میل شماره 3.5 هم استفاده کردم. امیدوارم که از بافت این دامن خوشتون بیاد. اگر آماده هستید با هم بافت رو شروع میکنیم. دوستان برای بافت دامن به اندازه دور کمر شما ابتدا احتیاج دارید که من برای قسمت دور کمر از کشباف دولایه استفاده کردم که این رو براتون توضیح میدم. بعد قد دامن هم دلخواه هسته، شما میتونید بالای زانو یا زیر زانو ببافید، بلند یا کوتاه، که من الان یک نمونه کوچیک که برای بچه 9 ماه تا 1 ساله هستش رو دارم براتون توضیح میدم. ولی شما با اندازه گیری که میکنید میتونید برای هر سایزی ببافید که این بافت ببینید از بافت کشباف دولایه تشکیل شده. بعد یکی هم بافت ساده هستش. بعد این قسمت ببینید به صورت چین هستش که دونه باید بگیریم از این قسمت ها و اینها بافته میشه که اندازه اینا همه رو خودتون تعیین بکنید. اگر دوست دارید مثلا چین اندازه این قسمت ها بلندتر باشه یا دیگه کوتاه‌تر از این قشنگ نمیشه، بلندتر باشه یا حتی مثلا من الان 3 تا از اینا رو بافتم، شما میخواید 4 تا 5 تا داشته باشه، دامن بلندتر ببافید، اینا رو خودتون مثلا میتونید انجام بدید، بستگی به سلیقه خودتون داره. من الان یک نمونه براتون توضیح میدم این رو، ولی شما با توجه به سلیقه خودتون اندازه‌گیری‌هایی که کردید میتونید ببافید. الان ببینید من برای یه بچه‌ای که دور کمرش 40 سانت هستش این رو دارم میبافم. این قسمت 20 سانت هست، قسمت پشتم 20 سانت، که الان با هم دیگه بافتش رو از این قسمت هست با هم شروع میکنیم. برای بافت این دامن من از کلاف آلیز بیبی بست استفاده کردم و برای این چین ها دوستان از این کلاف استفاده کردم که آلیز کتون گلد هستش و 72 تا دونه الان من سر انداختم با این کلاف آلیز بیبی بست. 72 تا دونه سر انداختم و میخوام به صورت کشباف دولایه ببافم. ببینید کشبافمون رو اینجا به صورت دولایه هستش. برای اینکه به صورت دولایه در بیاد، خب این دونه اول رو من در میارم، نخ رو میندازم سمت خودم. این دونه ای رو که میخوام از رو ببافم اینجا بافته نمیشه، این رو نبافته وارد میل میکنم. دونه زیر رو میبافم، از زیر نخ رو سمت خودم میارم و این رو نمیبافم. توی کشباف معمولی یک رج از زیر، یک دونه از زیر هستش، یک دونه از رو، ولی اینجا یک دونه از زیر و دونه رو فقط نمیبافیم. همینه تکنیک، چیز دیگه خاصی نداره، یعنی تو هر رج باید این رو رعایت بکنیم.
پس یک دونه از زیر، دونه رو نمی بافم. یک دونه از زیر نبافته، یک دونه از زیر نبافته، یه دونه زیر، این رو نمی بافم، این رو زیر می بافم، این رو نمی بافم. که کش باف دولایه مناسب هستش، مثلا برای بافت جوراب استفاده میکنن، برای دستکش استفاده میکنن. که من یک جوراب رو بافتم در کانالم هستش که از همین نوع بافت استفاده کردم دوستا و اون رو توضیح دادم براتون. یک دونه از زیر نبافته، این رو تا انتها به این شکل باید ببافیم. ببینید الان به 2 تا دونه آخر رسیدیم. الان اینجا یک دونه از زیر بافتم، یک دونه نبافته. اینجا باید یک دونه از زیر ببافم، نخ رو سمت خودم میارم و دونه آخر رو نبافته میندازم. یعنی اگر دونه آخرم نبافته باشه شما باید نبافید. دونه آخرم نبافته وارد میل کردم. حالا رج بعد که میخوام بافتم رو شروع بکنم، دونه ای رو که نبافته بودم اینجا باید ببافم. ببینید این دونه بافته میشه، نخ رو میارم سمت خودم، این دونه رو نمی بافم. دوباره یک دونه از زیر، یک دونه، قشنگ مشخص هستش دونه ای که الان روه و ما نباید ببافیم. ببینید این دونه از زیر هست، از زیر می بافم، این دونه از روه، دوباره این رو نمی بافم. یک دونه از زیر، یک دونه نبافته. کل رج ها به این صورت هست، زیر، یک دونه نبافته، زیر، دونه نبافته. این رجم تا آخر به این صورت بافته میشه. کل رج ها به این صورت هستش. توی این رجم ببینید قسمت پایانی مثل همون قسمتی هستش که براتون توضیح دادم. یک دونه زیر، یه دونه نبافته، اینجا یک دونه از زیر میبافیم، یک دونه نبافته و بعد دوباره بافتمون رو به همون صورت ادامه میدیم. این رو باید یه چند سانتی به این صورت ببافیم که الان قسمتی که من بافتم 3 سانت هستش. حالا شما میتونید کش بافش رو بیشتر هم ببافید. این 3 سانت رو باید ببافیم و بعد ساده بافی داریم. توی این قسمت دامن کم کردن زیاد کردن نداریم دوستان. کش باف رو من همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم. ببینید اینجا در واقع ساده بافی هستش، بعد دولا شده. ببینید الان بخوایم وسط این رو باز بکنیم به چه صورت هستش. دونه هایی که از زیر هستش رو من روی 1 میل میندازم و دونه هایی که از رو هست داخل 1 میل دیگه میندازم که ببینید داخلش باز هستش. ببینید این روها رو توی این میل زیری میندازم، اینا رو اینجا میندازم. مثلا اگر بخواید کش رد بکنید باید به این صورت این رو باز بکنید، بعد دوباره بعد که کشتون رو رد کردید دوباره دونه ها رو بندازید سر میل. ببینید دونه های زیر روی میل بالایی، دونه های رو داخل میل پایینی به این صورت. فقط میخواستم بهتون نشون بدم، ولی چون این برای بچه هستش نیازی نیست اصلا کش بندازید. ببینید داخلش باز هستش. پشت کار رو ببینید ساده بافی هست در واقع که من گفتم کش باف دولایه، مثل کش باف در میاد ولی در واقع ساده بافیه. ببینید به این صورت. خب بعد که اگر مثلا برای بزرگسال خواستید ببافید کش رو از داخلش رد میتونید بکنید، ولی اینجا من کش استفاده نکردم. بعد که گذاشتی دوباره من تا همینجا این رو دوباره این رو باید بندازید سر جاش. ببینید الان اینجا این دونه مثلا زیر اینجا این رو میندازید، بعد یک دونه از روی میل بالا، یک دونه میل پایین، دونه هایی که تو میل پایین هستش اینطوری میندازم. فقط میخواستم بهتون نشون بدم که داخلش رو که ببینید. بعد از اینکه کش بافتون رو به اندازه‌ای که دوست داشتید بافتید دیگه باید ساده بافی کنید. دونه آخر هم میگیرم. خب این قسمت نگاه بکنید.
اینجا که حالا دو لایه ها رو بافتیم، بعد به این قسمت که رسیدیم دیگه ساده بافی هستش. نگاه کنید ساده بافی هستش. من الان این قسمت بالا رو به اندازه 9 رج 10 رج ساده بافتم که اینجا رو من میشمارم 9 رج فکر کنم. بعد این قسمت رو هم دیگه به شکل 1 رج از زیر 1 رج از رو میبافم. دیگه نیازی نیستش که یک دونه ببافیم یه دونه نبافیم. الان مثلا ببینید این قسمت شروع میکنم به بافت و همه دونه هام رو این رج از زیر میبافم. این رج رو همه رو از زیر میبافم. خب این دو تا دونه آخر رو هم از زیر میبافم. رج بعد کل دونه ها از رو بافته میشه دیگه. از این به بعد 1 رج از زیر 1 رج از رو هست. دونه اول رو در میارم و بافت روم رو شروع میکنم. اینجا قسمت پشت کار هستش. این رو از رو میبافم. رج بعد از رو از زیر یه چند سانتی باید ببافیم و بعد براتون توضیح میدم که چه کار باید بکنیم. الان ببینید من الان 9 رج به صورت ساده بافی 1 رج از زیر 1 رج از رو بافتم. این فاصله رو بافتم که شما میتونید خب بلندتر ببافید. ببینید طبق اون اندازه‌ای که گرفتید میتونید این فاصله رو بلندتر بکنید. زیاد به اندازه‌گیری‌هایی که من کردم مثلا طبق اندازه‌گیری‌های من انجام ندید. من فقط این رو توضیح میدم که یه نمونه است و شما میتونید حالا با توجه به سلیقه خودتون، مثلا شاید یه کسی دوست داشته باشه این چینایی که اینجا من بافتم خب بلندتر باشه، مثلا تا این قسمت باشه، باید این قسمت رو خب بیشتر ببافه. الان من اینقدر فاصله رو که بافتم ببینید دیگه نمیام این قسمت این رج رو نمیام از رو ببافم، این رو از زیر میبافم که یه بافت رکن از اون سمت داشته باشیم و برای گرفتن دونه ازش استفاده میکنیم که در انتها براتون توضیح میدم. این رج رو میام از زیر میبافم. کل دونه ها رو از زیر میبافم. به این صورت. الان این قسمت رو کل دونه ها رو از زیر بافتم. ببینید از این سمت به این صورت در میاد این یه رج و از این دونه ها بعدا استفاده میکنیم برای گرفتن دونه که میخوایم این قسمت چین ها رو ببافیم که بعد براتون توضیح میدم. حالا بعد از این دوباره باید ساده بافی ببافید که من این قسمت ها رو 15 رج ساده بافی هم هستش. بعد 15 رج دوباره ساده بافی میبافید. بعد دوباره 1 رج به این صورت میبافید. دیگه از رو نمیبافید. این رج رو مثل همین قسمت یعنی اون قسمت که رسیدید از زیر میبافید. دوباره به این قسمت که رسیدید 15 رج دیگه ساده بافی میبافید و تموم میشه. اگر بخواید بلندتر ببافید دوباره 1 رج باید به این صورت ببافید. دوباره 15 رج ساده بافی ببافید و به این صورت شما 4 تا از این چین ها خواهید داشت. ببینید به این شکل در میاد. بعد 1 رج به این صورت داشته باشیم برای گرفتن دونه. من الان کل بافت رو میبافم. الان من این قسمت ها رو بافتم. بعد سانت هم میزنم بهتون میگم. ببینید کش بافش رو 3 سانت بافتم. این قسمت بالا رو 3 سانت بافتم. بعد این رج رو بافتم. این قسمت ها 5 سانت هست. ببینید 5 سانت. وقتی که به تکه آخر میرسید دوستان دیگه نیازی نیستش که این قسمت رو بخواید کور بکنید یا مثلا مثل این قسمت ببافید. این قسمت پایین که میخوایم به صورت چین بیفته از همین دونه ها استفاده میکنیم و رنگ بعدی رو اضافه میکنیم. ببینید این قسمت رو وقتی که این رو من بافتم تموم کردم چین رو از همین دونه ها استفاده کردم. چین آخر رو به این صورت بافتم. ببینید این حاشیه رو به این قسمت
الان براتون توضیح میدم که چطور باید این حاشیه رو ببافید، بعد دونه ها رو چطور باید اضافه بکنید. بقیه باف ساده بافی هستش و رج آخر که برای کور کردنه. به این شکل من کور کردم که یه نوع بافت هستش که برای ساده بافی، برای کور کردن ساده بافی باید ازش استفاده بکنید که این رو هم براتون توضیح میدم. و بعد باید از این قسمت ها هم دونه گرفتن ها رو براتون توضیح بدم که بافت رو ببافید. خب اول از همه ببینید ما اینجا رج پشت کار هستش، نخمون رو اضافه میکنیم. یک رج اول با این نخ میبافم که از اون سمت بافتمون تمیز در بیاد. اینجا نخم رو اضافه میکنم. اینا رو میتونید به هم گره بزنید. خب یک رج رو از رو میبافم. هیچ کاری نمیخواد انجام بدید توی این مرحله، فقط یک رج از رو میبافیم و رج بعد دونه اضافه کردن رو براتون توضیح میدم. به این شکل این رو از رو میبافم. خب این رج رو، همه دونه ها رو از رو بافتم. رج بعد باید اضافه کردن دونه ها رو انجام بدیم. ببینید دونه اول رو در بیارید به این صورت. بعد دونه دوم رو باید دونه اضافه بکنیم. از هر دونه باید دونه اضافه بشه و هر دونه رو باید تبدیل به 2 تا دونه بکنیم که چیندار وایسه. ببینید این دونه رو من یک دور میبافم، یک بار به این صورت میبافم و یک بار هم از این سمتش میگیرم میبافم. ببینید از این سمت یک بار دیگه میبافم. این یک دونه تبدیل میشه به 2 تا دونه به این صورت. بعد برای اینکه این حاشیه بیفته، ببینید این حاشیه که به صورت بافت گندمی هست این بیفته، باید این کار رو انجام بدید. ببینید 3 تا دونه‌تون رو در بیارید. این 2 تا دونه هایی که اضافه کردید رو بگیرید. بعد این دونه اول رو با این میل بگیرید و ببافید. این دونه همینطور باید بافته بشه بیاد جلو که اون شکل رو بهتون بده. دوباره این دونه رو باید اضافه بکنید. یک دونه میبافم، بعد این رو یکم گشادش میکنم، یک دونه هم از این سمت میبافم. 2 تا دونه شد. بعد حالا دوباره این 3 تا دونه آخر اینا رو در میارم. این 2 تا رو داخل میل میکنم. این دونه رو، همون دونه اول هستش، میگیرم و از زیر میبافم. ببینید داره میادش جلو. تا انتها این کار رو باید انجام بدیم. دونم رو اضافه میکنم. این رو این شکلی بگیرید یکم گشاد بشه. بعد یک دونه دیگه از این سمتش ببافید. الان یک دونه تبدیل به 2 تا دونه شد. اینم این دونه هستش که از اول داره هی میاد جلو. دوباره این 3 تا دونه رو در بیارید. 2 تا دونه ای که اینجا جزء دونه های اضافه شده است بگیرید. این دونه رو داخل این میل بکنید و ببافید از زیر. به این شکل. یه چند تا دیگه من انجام میدم. تا انتها باید به این شکل ببافید. ببینید این دونه اوله که همینطور میاد جلو و بافته میشه.
به این صورت در میاد. کل دونه ها باید به این شکل بافته بشه، فقط توی این رج. بعد دیگه ساده بافی هستش. کل دونه ها رو همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم. ببینید به این شکل در اومد تا دونه آخر. بعد دیگه از اینجا به بعد باید یک رج از رو، الان از رو هستش، این نمای پشت کار هستش، باید یک رج از رو ببافیم، یک رج از زیر. بعد اینقدر بعد ببافیم دیگه. حالا من سانت میزنم براتون. 4 سانت هستش. 4 سانت به صورت ساده بافی میبافیم. دونه اول رو در میارم. بعد این رو از رو میبافم، این رج رو. کل دونه ها به این شکل از رو بافته میشه. بعد چون که دونه زیاد کردیم به صورت چیندار وای میسته. ببینید به این شکل باید در بیاد. من این رج رو میبافم، رج بعد رو از زیر میبافم. ساده بافی ها رو انجام میدم تا به این اندازه در بیاد و کور کردنش رو براتون توضیح میدم. به این شکل از کور کردن. بعد از اینکه این قسمت پایین رو بافتیم، ساده بافی ها تموم شد، نوبت میرسه به کور کردنش که به دو صورت میتونید کور بکنید. یکی اینکه میتونید این رج رو یک رج از رو ببافید که یه حاشیه بهتون بده مثل این، و بعد کور بکنید که این جمع وای نسته. یکی دیگه این هستش که به این صورتیه که الان براتون توضیح میدم که کور کردن مخصوص بافت ساده هستش. به این صورت دونه اول رو در میارم. ببینید دونه دوم رو وقتی که میخوایم این کار رو باید انجام بدیم، میخوایم کور بکنیم، ببینید این نخی که دونه پایینی هست، این رو ببین میلتون رو از زیر ببرید به این صورت. این دونه رو اینطوری بگیرید بکشیدش، بعد روی میل بندازید. ببینید به این صورت. و بعد دوتا یکی بکنید. این رو دوتا یکی که کردید از زیر دونه قبل بکشیدش بیرون. به این صورت که کور بکنید، حاشیه که بهتون نشون داده بودم، ببینید این حاشیه رو بهتون میده. خب پس چه کار میکنیم؟ ببینید این دونه رو داریم، میایم میلمون رو ببینید این نخ رو میکشیم بیرون، میندازیم روی میل، بعد دوتا رو با هم یکی میکنیم و دونه رو از زیر دونه قبل میکشیم بیرون. من یه چند تایی رو بهتون نشون میدم. تا انتها به همین شکل است. ببینید الان حاشیه‌مون به این شکل در اومده. این رو تا انتها باید به همین شکل کور بکنیم. خب قسمت پایین به این صورت در اومد. الان باید از این قسمت ها
که به صورت بافت رکن هست دونه بگیریم و دقیقا مثل همین ببافیم تا جایی ببافیم که این قسمت پوشیده بشه. الان من این قسمت رو دونه ها رو میگیرم. ببینید دامن رو به این شکل بذارید و از این رو به این شکل بکنید و از دونه های پایین ببینید اینجا دو تا قسمت هستش. ببینید یه سری به این صورت هست، یه سری هم این قسمت بالا هستش. شما باید پایینی ها رو بگیرید. از همین ابتدا ببینید شروع میکنیم. ببینید به این شکل تمام این دونه ها رو میگیرید. خب پس تمام این دونه ها رو تا انتها میگیریم. خب دونه هایی که روی میل انداختم ببینید به این شکل در اومده. بعد این رو اینطوری برعکسش میکنید چون که میخوایم که نمای روی کار این قسمت باشه دیگه و نخمون رو اضافه میکنیم. نخمون رو اضافه میکنیم و دقیقا همون کارهایی که این قسمت انجام دادیم رو انجام میدیم. فقط تفاوتش اینه که تو همین رج اضافه کردن دونمون رو انجام میدیم. دیگه نیازی نیست که یک رج ببافیم. ببینید دونه اول رو من میبافم و بعد توی دونه بعدی دونه اضافه کردنم رو شروع میکنم. ببینید دونم رو اضافه میکنم و بعد همون کاری که اون قسمت انجام دادیم اینجا انجام میدیم. 3 تا دونه رو در میارم، این رو میکشم این طرف و از زیر میبافم. بعدا این رو باید سفت کنیم. بعد دوباره اینجا دونه اضافه میکنم، این رو گشادش میکنم یکم، یک دونه هم از این قسمت میگیرم، دوباره 3 تا دونه آخر رو در میارم. 2 تا رو فقط وقتی میخواید در بیارید دستتون رو اینجا بذارید که این دونه آخری در نره و بعد این رو میکشم جلو، از زیر میبافم. به این صورت. تا دونه آخر رو در میارم. دیگه این رو تا آخر ادامه میدیم و ساده بافیام رو انجام میدیم و کور کردن رو هم به همین شکل انجام میدیم. فقط باید این ساده بافی رو ببینید دوستان تا جایی ببافید که این قسمت رو بپوشونه، تا این قسمت ببافید. برای این قسمت هم دقیقا مثل همین بالا دونه بگیرید و هر کاری که اونجا انجام دادید اینجا انجام بدید و بعد دوختش رو براتون توضیح میدم. من همه قسمت ها رو همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم، به این شکل در اومده. بعد این قسمت رو ببینید، این قسمت وسطش رو یعنی این کنارش رو من یکیش رو دوختم، بعد اون سمت رو الان براتون توضیح میدم که چطور باید بدوزید. ببینید من نخی که برای این چین ها استفاده کردم دوستان آلیز کتون گلده که میشه این نخ ها رو اتو بکنید. من این قسمت ها رو اتو کردم. ببینید فقط این قسمت ها رو اتو کردم، نخ زردم رو اصلا اتو نکردم چون که این کلافی که استفاده کردم آلیز بیبی بسته، اینا رو نباید اتو بکنید. اتو بکنید بافتتون خراب میشه. ولی اگر شما کلافی که استفاده میکنید از همین نوع باشه همش رو میتونید اتو بکنید. من الان فقط این چینا رو به این صورت گذاشتم روی میز اتو به این شکل و این قسمت ها رو فقط اتو کردم
که بافتم ببینید چقدر ترتمیز شده، به این صورت در میادش. حالا شما از ابتدا میتونید کلا سر بندازید. ببینید از این قسمت کلا سر بندازید، 2 تا 72 تا سر بندازید که این وسط درز نداشته باشه، فقط یک قسمت میشه درزش که اونم میتونید پشت مثلا بیفته. ولی الان برای من این قسمت و این قسمتش به این صورت کنارش درز داره که دوخته میشه. حالا هر کدومی که راحت تر هستید میتونید به این صورت ببافید. الان ببینید این قسمت ها سبز رو جداگونه دوختم، ببینید. بعد این قسمت پشت و زردارم به هم دیگه دوختم به این شکل که الان براتون توضیح میدم. ببینید اینا رو باید روی هم دیگه بذارید. از همین تیکه نخ‌هایی که مونده یکمش اضافه هستش میتونید استفاده بکنید و برای دوخت ازش استفاده بکنید. الان ببینید این سبز پایین رو ابتدا بدوزید. حالا اگه نختون بالا بود از قسمت بالا زرد رو شروع کنید بدوزید، ولی الان من از پایین شروع میکنم، فرقی نمیکنه. بعد اینجا هم یه تیکه نخ زرد هست که از اینم استفاده میکنم برای دوختن بافت زردم. اینو اینطوری بذارید روی هم. ببینید به این شکل هم میتونید بذارید. بعد یه دونه از این گندمی های این قسمت رو بگیرید، یه دونه از گندمی های این قسمت رو بگیرید، اینا رو اینطوری به هم وصل کنید. ببینید. بعد دوباره یه دونه از گندمی های این سمت رو بگیرید، یه دونم از این سمت. اینا به این شکل به هم دیگه وصل میشه. بعد حالا از قسمت پشت بدوزید. یه دونه از گندمی های این سمت رو بگیرید با یه دونه از گندمی های سمت داخل رو، ببینید یه دونه از این سمت بگیرید، یه دونه از این قسمت بگیرید و بدوزید. دوباره یه دونه گندمی اینو با این، ببینید. به این شکل اینا رو کامل روی هم دیگه بذارید که درست در بیاد. یه گندمی این قسمت با این. به این صورت که بدوزید دوخت تمیزی بهتون میده. قسمت پشت به این شکل در میاد و نمای روی کار هم به این شکل در میادش. اینا رو به این صورت به هم دیگه وصل بکنید. بعد این قسمت با نخ زردتون باید شروع بکنید به بافت. بعد اینا رو توی بافت مخفی میکنید، نخهای اضافی که میمونه. بعد الان این قسمت های سبز رو در انتها باید بدوزید. اینا رو داخل باید بذارید به این شکل. الان فقط قسمت های زرد رو باید بدوزید. ببینید این شکلی باید روی هم دیگه قرار بدید به این صورت. ببینید دوختش به همون صورتیه که سبز رو توضیح دادم. ببینید یه گندمی این قسمت با یه دونه این قسمت رو بگیرید و بدوزید.
دوباره یه گندمی از اینجا، یه دونه از این داخله. ببینید بافتمون به این شکل در میاد. الان این رو کامل من میدوزم. این قسمت ها هم باید همینطوری به همون شکلی که براتون گفتم روی همدیگه بذارید و بدوزید. نگاه کنید این قسمت ها رو میگم که بیرون مونده، اینو دقیقا اینطوری بذارید روی همدیگه. اول ابتدای کار رو به همون شکلی که گفتم اول وصل کنید به هم. ببینید به این شکل اول این رو وصل کنید به هم دیگه و بعد اینا رو این نخم بیارید این سمت و بعد به همون شکل این رو بدوزید. بعد نخهای اضافی رو هم بین همین نخهای سبز رد کنید. ببینید به این شکل در میاد. این قسمت ها رو هم یه اتو بزنید. الان دامن ما به این شکل در اومده دوستان. ببینید من این نخهای اضافی رو الان درست میکنم، میچینم. بافت دامن به انتها رسید. دامن ما به این شکل در اومده دوستان. امیدوارم که از بافت این دامن خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید و لذت ببرید. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید، من رو همراهی کنید با لایک و کامنت. از همه شما دوستان که همیشه همراهی میکنید من رو ازتون سپاسگزاری میکنم و امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.